وسط آن سوراخی تهیه و در داخل آن تیر چوبی و استوانه‌ای مانند جای دادند که در میان آن هم میله آهنی قرار دادند و اسرارها و آن طبله یا میزان میگویند و سنگ دیگری که بزرگ است و قطر دایره آن تقریباً 2.5 متر و ضخامت آن 75 سانت به صورت ایستاده و در کنار میزان قرار دارد و به وسیله تیری به طول 4 متر از چوب درخت زبان گنجشک یا بست به نام لکه به میزان وصل گردیده و این تیر به وسیله شتری که عموماً از تیره نرست به گردش در می‌آید. این شتر به وسیله چوب حلقه‌ای به نام پسک و 2 رشته زنجیر و 1 رشته از کرباس و گونی که در مقابل آن قرار دارد و در این حالت شتر در راهرو اطراف سنگ به نام دوره به حرکت درآمده و سنگ نیز به حرکت در می‌آید. در حالی که چشمان او بسته و چوب باریک دیگری که یک سر آن به تیر اصلی یا همان لکه متصل و سر دیگر آن در زیر گردن شتر قرار دارد. کار ایجاد تعادل در حرکت مستمر شتر به دلیل بسته بودن چشمان حیوان است. وقتی دونا کاملا آسیاب شد و به همراه آب به صورت مرطوب در نفت، خمیر آماده روی ظرف‌های دایره‌ای شکل به نام کپی جمع می‌شده. حالا کپی چیه؟ عرض می‌کنم. اول سری کپی‌ها تقریباً به قطر 60 سانت از الیاف گیاه به نام قندترده که در کنار نهرها رشد می‌کرده بافته می‌شده. این کپی‌ها ضمن اینکه در مقابل فشار خیلی مقاوم بودن به خاطر منقص‌هایی که برای عبور روغن داشتن از کارایی بیشتری برخوردار بودند که در تحقیقات و تصویربرداری از استانخونه‌های بیرون شهر اصفهان به نمونه‌های جالب دیگه از کپی‌ها برخوردیم. خب برگردیم سراغ روغن کشی. بعد از ریختن خمیرای آماده شده روی کپی‌ها یه مقداری کمی کاه رو اونا میپاشیدن. برای چی؟ برای اینکه این کار مانع چسبندگی کپی‌ها به خمیر در موقع قرار گرفتن رو همدیگه و زیر فشار تیره‌ها بشه. خب حالا موقع انتقال کپی‌ها به بخش اصلی اسرارخونه است که به تیرخونه معروفه. چرا تیرخونه؟ به خاطر وجود تیرهای بزرگ چوبی که در واقع همون اهرم هستن. یا علی کپی‌ها به داخل محل گود و دایره مانند که اکثرا با سنگ و آهک ساخته بودند و اطراف اون تخته‌های چوبی نصب کردن منتقل میشد و رو هم چیده میشد. اصلا به اون گفتن تیلوه. چی؟ تیلوه. خب قسمت جلوی این حفره گرد به پاچال معروفه که در کف این قسمت یه مجرای باریک از آخر تیلوه به سمت دیگه پاچال که به یه خمره بزرگی داخل زمین کار گذاشته شده میرسه. در واقع روغنای جاری تحت فشار از کپی‌ها میان به داخل این خمره سرازیر میشن. شکاف عمودی که از بالا تا پایین در تیلوه وجود داشته باعث میشد دسترسی آسان‌تر به کپی‌ها برای برداشتن و گذاشتن اونا به وجود بیاد. جنسی دیوار تیلوه همونجور که قبلا گفته شد اول از سنگ و آهک همراه با تخته‌های چوبی که کنار هم چیده شده بوده ساخته می‌شده است. ولی بعد از سیمان و در این اواخر هم یه پارچه از فلز درست می‌شد. حالا براتون بگم که وقتی کپی‌ها رو هم چیده میشن تعداد اونا معمولاً بین 32 تا 37 بوده.
تیر کوچیکا را که اصطلاحاً به اون کارماله میگفتن میذاشتن. سر تیر تو دیواری محکم و بزرگی که جالبترین قسمت‌های استارخونه جا می‌گرفته. قسمت دیگه تیر که به وسیله یه شکافچه قرقره‌ای داخلش تعمیر شده بوده با طناب و چند تا قرقره دیگه به زیر تیر بزرگ وصل می‌شده. تو در واقع کار اهرم کردن با تابوندن قرقره چوبی بزرگ انجام می‌گیره. این قرقره چوبی از یه تنه درخت که وسطش به فاصله های معین سوراخ‌هایی برای چرخوندن اون توسط چوبای بلند بوده درست می شده. به این قرقره دوله می گفتن که در پایین تیر کوچیک که همون کارماله قرار می گرفته تا تیر کوچیکا بالا ببره. حالا با چرخوندن دوله توسط عصا طناب دورون به گردش در می‌گیره. تو در واقع کار اهرم کردن با تابوندن قرقره چوبی بزرگ انجام می‌گیره و تیر به همراه یه سنگ چند صد کیلویی بالا می‌رفته همینطور آویزون می‌مونده. بعد نوبت قرار دادن یه استوانه چوبی به نام شگرده میرسه که فاصله بین کوپیا و تیر کوچیکا را پر میکرده تا فشار و کشش سنگینه کوپیا را بیشتر رو هم دیگه جاگیر کنه تا تیر کوچیک کم کم و طی چند ساعت به سمت پایین بیاد. یکی از مهمترین قسمت‌های تیرخونه دیواری محکم و بزرگیه که در جلوی تیرها قرار داشته. سر تیرهای روغنگیری درون نصب شده تا تمام فشار ناشی از اهرم‌ها را تحمل کنه. از دیوار اسفری استارخونه که به خاطر باز بودن قسمت تیرخونه از بالا راحت تر از بقیه استارخونه قابل بررسیه، میتونیم به اصول فنی و پیچیده‌ای که در ساخت این نوع دیوارا به کار گرفته میشده پی ببریم. حالا به خاطر فشار زیاد رو به بالایی که این دیوارا باید تحمل می‌کردن، میبایست با ضخامت خیلی زیاد که حدود 3 متر بوده تمام فشار رو به بالای تیرهای روغنگیری را تحمل کنه تا بشه از نیروی زیر تیر برای فشار آوردن به کوپیا استفاده کرد. بر اساس یه نقشه قدیمی و برش ارضی اون که مربوط به همین استارخونه است، به دقت و ظرافت کار استری پی میبریم که اصل و اساسی کار تحت فشار قرار دادن دونه ها زیر این اهرم‌های بزرگ و کوچیکه. یعنی در واقع استفاده از قانون دوم اهرم که امروزی‌ها تو فیزیک به اون قانون فندق شکن میگن. حالا این فندق شکن یعنی این که استفاده از فشار زیر اهرم، نه قدرت بالا برندگی اهرم. خب حالا ادامه ماجرای این حرفه فراموش شده. استاد اسا به اتفاق شاگردشون تیری کوچیکا برمی داشتند و بعد با افزایش کنده های چوبی یا همون شاگرده فاصله بین کوپیا را با تیری بزرگ پر می کردن. شاگرده درست در جای مشخص زیر تیری بزرگ که با یه غلاف فلزی رو بدنه چوبی پوشش داده بوده به نام فرنگ جا می گرفته تا فشار زیاد باعث متلاشی شدن و استهلاک چوب نشه. بعد به سراغ دوله و قرقره تیری بزرگ می رفتند و با رها کردن قرقره تیری بزرگ باعث می شدند که فشار و وزن خود اهرم که در بعضی از استارخونا
طول اون تا 12 متر میرسید، به اضافه سنگی بنه مخصوصی تیری بزرگ که با تناب مخصوصی به زیر اون آویزون بود، رو کپیا فشار وارد بشه. وانگاه چیزی عجیب‌تر، شگفت‌آور و در عین حال باور نکردنی. گردش آرام و مداوم شتری به گرد صفحه‌ای که خرسنگی عظیم بران از دانه‌های ریز بزرک و کنجد روغن می‌کشد. صنعتی کهن با شیوه‌ای سال خورده‌تر که بیگمان به همان اندازه که امروز غریب می‌نماید، روزگاری شگفت‌انگیزی می‌کرده است. به وسیله ظروف مخصوصی که برای خرده فروشی طراحی و ساخته می شده، در ظروف مشتری ریخته می شده که جنس و نحوه ساختار این ظروف هم برای خودش حکایت جالبی داره. بیشترین تعداد و تنوع این ظروف را تو اساسخانه شاهی پیدا کردیم. ظاهر اولیه این ظروف بیننده را به فکر ظروف سفالی می‌اندازه، ولی با برداشتن لمس اونا متوجه میشیم که وزن اونا خیلی سبکتر از ظروف سفالیه. حالا جنس اونا چیه؟ عرض میکنن. طبق تحقیقاتی به عمل اومده معلوم شد که این ظروف از قطعات پارچه کرباز که به مایه سریش، به قول ما اسپانیا سرش، آغشته شده ساخته میشده. اول یه قالب به شکل مورد نظر از یک کیسه پارچه‌ای درست می‌کردن و بعد توشو پر از کاه می‌کردن. بعد قطعات پارچه رو به همراه سرش رو اون می‌کشیدن. این کار بارها تکرار می‌شده تا ظروف به ضخامت مورد نظر برسه. اضافه کردنی دسته و لوله و خوش شدن، درونشا یا در واقع همون قالب و اسکا خالی می کردند و ظرف آماده استفاده می شده. این روش و این جنس ظروف به خاطر سبکی و نفوذ ناپذیری اونا برای روغنهای تولیدی مورد استفاده قرار می گرفته و دونه‌های مصرفی انواع متنوعی داشتن که در جاهای مختلف این سرزمین پهناور کشف شده. دونه کیکنج که در نواحی خشک اطراف اصفهان مثل منطقه برخار کشف شده از اون روغنی منداب گرفته می شده که بیشترین مصرفش برای روغن چراغ بوده در بعضی مواقع برای درمان بیماری‌های پوستی شتر. کاشفه یکی از دونه‌های روغنی که در حوالی اصفهان کشف می‌شد و روغنی به دست اومده به همین نام برای مصارف شیرینی‌پزی و سوهان‌پزی استفاده می‌شده.
دونه های این گیاه هنوز برای خوراک کبوترها استفاده میشه. بیدنجی از این دونه گیاهی که در نواحی اصفهان و یزد کشت می شده روغنی به نام کرچک به دست می بده که مصالح درمانی یا خوراکی داشته. برزک این دونه که روغن اونم به همین نامه برای مصرفی روغن چراغ بوده، ولی حالا در نقاشی و رنگ‌آمیزی درا و پنجره و همچنین مصارف کود گیاهی استفاده میشه. خشخاش دونای خشخاش اول بوم میدادند و بعد روغنش میگرفتن. روغن خشخاش هم برای مصارف روشنایی استفاده میشده، هم برای تهیه صابون پیچ، یکی از صابونای معروف قدیم که به ماده اصلی صابون اضافه میشده. قصه اسرارخونا فقط به تولید روغن ختم نمیشه، بلکه یکی دیگه از محصولات اصلی تولیدی اونا تهیه کود از توفاله های سفت شده و روغن گرفته شده بوده. بعد از عملیات عصاری یا بالا بردن تیری بزرگ، تیراوه یا همون گودال استوانه‌ای که کپیا تو اون رو هم چیده شده بود خالی میشن تا برای نوبتی بعد چیدن کپیا آماده بشن. اما توفاله های سفت شده خمیر که زیر فشار زیاد به شکل صفحه های تخت مانند در اومده بودن دوباره زیر آسیاب گذاشته میشن تا به صورت کود در بیان که در گذاشتن به عنوان کود بسیار قوی برای درخت های میوه و خوراکی دام